خب الان I am full with motions to speak. نوبت سخنرانی پاندل مایکو نخست وزیر پیشین آلبانی الان بر روی سن هستن همراه با هیئت بزرگی از آلبانی که سخنرانی خودشون رو شروع کردن. میگن که شما این ارکستر موسیقی رو میبینید که خواننده و نوازندگانش برخی از اونها آلبانی بودند، اما یک فعالیت آلبانیایی ایرانی رو اجرا کردند. Everything looks so normal because همه چیز عادی به نظر می رسید به این خاطر که همش انسانی بود. امروز با دوستانم از پارلمان آلبانی به اینجا اومدیم از جناح‌های چپ و راست. فراموش نکنید که مثل یک جسم که یک دست راست و دست چپ داره، اما فقط یک قلب داره. قلبی که باز برای دوستانی مثل شما. دولت آلبانی و احزاب سیاسی آلبانی همشون با هم تصمیم گرفتند که همه اعضای کمپ لیبرتی رو بپذیرند. Where is Hassan? Hassan. Please, Hassan, come here. Sometimes. نخست وزیر پیشین آلبانی حسن نایبا قهرمان ملی پوش فوتبال ایران رو صدا میزنه و میگه که وقتی در خانواده شما با خویشاوندان صحبت میکنین و از شما میپرسن که چه اتفاقی افتاده و چی شد که آلبانی دست به این اقدام زد و پذیرفت مجاهدان اشرفی در لیبرتی رو، حسن نایب آقا را نباید فراموش کرد که چقدر در این رابطه فعالیت داشت. خانم رجبی نظر من رو میدونه. He will be expelled from your organization because he's destroying my family and my life, calling me three times from the morning till after the midnight. Because, come. Because, what? You wanted to have a rhetoric speech with Ura and general words? No. You are speaking with Albanians, with your brothers. And this is the reason that your people are coming in Albania. نخست وزیر پیشین آلبانی آقای پاندل مایکو رو شاهد هستیم همراه با یک هیئت بزرگ از نمایندگان پارلمان آلمانی، همچنان که خودشون گفتن از احزاب مختلف این کشور، یک هیئت واحد که در گردهمایی بزرگ مقاومت ایران در پاریس شرکت دارند. در سخنرانیشون آقای پاندلی یک بار دیگه بر حمایت از پایداری و مقاومت مجاهدان اشرفی حمایت خودش رو اعلام کرد و
شمه ای از فعالیت های خودش رو در این رابطه بازگو کرد و یک بار دیگه تاکید کرد بر حمایت گسترده خودش و بیشاعبه خودش و شخصیت های سیاسی این کشور از پایداری و مقاومت ساکنان اشرف. And this is the reason that we are here waiting with all other نخست وزیر پیشین آلبانی تاکید میکنه که به این دلیل است، به دلیل همین حمایت است که ما اینجا هستیم و آرزو میکنیم که هرچه زودتر شما پیروزمند به کشور خودتون ایران بازگردید.